سلام عرض میکنم. اردشیر فیضیراد هستم، مدرس دوره‌های شبکه با بخش دیگری از دوره سیسکو فای پاور در خدمتتون هستم. امروز با همدیگه مطالب جدید رو یاد میگیریم و موضوع این ویدیو سیر تکامل و چرخه حیات محصول فای پاور هستش که با همدیگه اینو بررسی میکنیم. شرکت سیسکو سال 2013 تصمیم گرفت شرکت سورس وایر که در زمینه تجهیزات امنیتی شبکه فعالیت میکرد و سخت افزار، نرم افزار و فناوری‌های جدیدی رو تو این حوزه طراحی و پیاده‌سازی کرده بود و خریداری کنه. موضوع جولای 2013 شروع شد. پیشنهاد شرکت سیسکو به شرکت سورس وایر به مبلغ 2.7 بیلیون دلار انجام شد و این معامله و این خرید در 7 اکتبر 2013 تکمیل شد و شرکت سیسکو مالک شرکت سورس وایر شد. شرکت سیسکو در اولین قدم برای بهبود و ارائه بهتر محصولات حوزه خودش و برند خودش 3 بخش محصولات امنیتی و تکنولوژی‌های که تو این زمینه داشت و به همراه بخش ریسرچ و طراحی محصولات امنیتی هر دوتا شرکت رو با هم دیگه ترکیب که منجر به محصول فای پاور شد تا بتونه محصول پرقدرتی رو تو سبد محصولاتش داشته باشه و بخش اعظمی از بازار NGFW رو تو وهله اول و تو حوزه امنیتی دیگری رو در اختیار بگیره. خب شرکت سورس وایر یه سری نرم افزار و سخت افزار تو حوزه امنیت شبکه توسعه داده بود که اینا مبتنی بر محصول اسنورت بود. جلوتر با هم دیگه تو ویدیوهای مختلف راجبش صحبت میکنیم. زمانی که شرکت سیسکو این شرکت رو خریداری کرد اصالتا سورس وایر 2 نسخه 4 و نسخه 5 رو ارائه کرده. توی نسخه 4 تجهیزاتی که سخت افزاری که از نرم افزار نسخه 4 استفاده میکردن ماهیت کارشون IPSIDS یعنی یه NGFW ما اینجا نداشتیم. یعنی اگه شما محصولی از سورس وایر یا سیسکو خریداری میکردید نسخه 4 روش نصب بود، این محصول صورت خاص منحصرا IPSIDS. تو نسخه 5 بودش که نرم افزاری که شرکت سورس وایر طراحی کرد و حالا تیم سیسکو اینجا بود که دیگه فیچرهای NGFW و یه فایروال نسل جدید و تحت عنوان NGFW ما داشت. خب موضوعی که وجود داره، ما همونطوری که توی ویدیو قبلی صحبت کردیم محصول NGFW از 2 بخش مختلف تشکیل میشه. یه بخش منیجر یا منیجمنت پلتفرم بود، یه بخش سنسور بود که ما تو شبکه‌هامون استفاده می‌کردیم برای بررسی ترافیک. خب تو نسخه 4 هم که شرکت سورس وایر ارائه کرده بود، شما تجهیزات امنیتی که خریداری کرده بودیم بعد دوباره توی یه دونه منیجمنت پلتفرم رجیستر میشد تا شما بتونید از طریق یه کنسول مرکزی به کلیه دیتا و داده‌ها و اتفاقات شبکه به صورت آنلاین و برخط دسترسی داشته باشید و مشاهده کنید و بتونید واکنشش. تو نسخه 4 این منیجمنت پلتفرم سورس وایر دیفنس سنتر اسمش بود و محصولی که منیجمنت پلتفرمی که برای نسخه 5 ارائه کرده بود فایر سایت منیجمنت سنتر یا FMC. ما توی دوره و ویدیوهای آموزشی کلمه FMC رو زیاد میشنویم، ولی توی این ویدیو به صورت خاص قشنگ برامون شفاف و کلیر میشه که دقیقاً این FMC تو نسخه‌های مختلف، تو سالهای مختلف، تو اتفاقات مختلف مخفف کدوم یکی از این کنسول‌های مرکزی هستش که تو بازهای زمانی مختلف این تغییر کرده. یعنی نرم افزار جدیدی اومده، نسخه جدیدی اومده و اسامی جدیدی مطرح میشه. ممکنه شما جای مختلف بخواید با فای پاور کار کنید و کنسول‌های مختلفی رو ببینید. دیگه بعد از این دوره، بعد از این ویدیو دقیقاً میدونین که اون نسخه دیدین یا اون کنسولی که دیدین دقیقاً چه نسخه‌ایه، برای چه زمانیه، چه قابلیتایی داره.
و همونطوری هم که صحبت کردیم یه بخش منیجر یا منیجمنت داشتیم، یه بخش سنسور داشتیم. خب مسلما تو نسخه 4 یه سنسور خاص خودشو داشت که تحت عنوان 3D سنسور مطرح شده بود و نسخه 5 اپلاینس فایر پاور رو شما میدید. فایر پاور اپلاینس که همونطوری که از املاش میبینید کلمه پاور با حروف بزرگ هستش که به این دقت بکنید که تو ادامه ویدیو راجبش صحبت میکنید. خب سیسکو بعد از یه مدت تصمیم گرفتش که با توجه به تعداد زیادی اسامی مختلف، نسخه های مختلف، یه تغییراتی رو، یه ریبرندینگ برای یک دست شدن موضوع انجام بده. تو سبد کالاش وقتی که داره محصولاتی رو میفروشه تحت یک عنوان این کار انجام بشه. اقدامی که کرد این بودش که کلمه فایر پاور رو کلا با حروف کوچیک توی همه محصولاتش استفاده کرد. البته این یه استثناءاتی هم داشت. اونم این موضوع بودش که در صورتی که شما از سخت افزار یا نرم افزار قدیمی استفاده میکردید یا داشتید که توسط شرکت سورس فایر طراحی شده بود، اینا درسته که شرکت سیسکو توسعه داده بود و ارائه کرده بود، ولی چون از اون نرم افزار یا اون سخت افزار قدیم اون طراحی استفاده میکرد، همچنان کلمه فایر پاور با حرف بزرگ شما میدیدید. یعنی 2 تا محصول داریم، 2 تا محصول توی حالا بازهای مختلفی داشت که توی آخرای ویدیوی قبل تصویری بود که راجبش تو سالهای مختلف صحبت کردیم که چه محصولاتی تو چه سالهایی ارائه شده بود. 2 تا از این محصولاتی که فایر پاور اپلاینس بود و یکی محصول ASA شرکت سیسکو که ترکیب شده بود برای بحث IPS اومده بود از نرم افزار فایر پاور سرویسز. تحت عنوان فایر پاور سرویسز یه ماژول اضافه کرده بود. این ماژول رو میتونستید شما علاوه بر فایروالی که از ASA استفاده می‌کردین، قابلیت خوبی که داشت، قابلیت خیلی عالی و قدرتمند اسنوت یا همون فایر پاور سرویسز هم بهش اضافه کرده بود و استفاده می‌کرد. من بالاتر راجع به منیجمنت پلتفرم نسخه 6 صحبت کردم. تو منیجمنت پلتفرم نسخه 6 یا FMC دقیقاً این داستان ریبرندینگ اتفاق افتاد و کلمه FMC مخفف فایر پاور منیجمنت سنتر شد و اون حروف کوچیک کردن کلیه کلمه ساده فایر پاور قابل دیدن و مشهود بود که نسخه 6 اینو شما میتونستید ببینید. خب همونطوری که صحبت کردیم فقط تو نسخه جدید بود که شرکت سیسکو حالا چه تو حوزه سخت افزار چه نرم افزار که اومد طراحی و توسعه جدیدی انجام داد، به عنوان مثال همین نسخه 6 شما دیگه میتونستید کلمه فایر پاور رو با فرمت حروف کوچیک مشاهده بکنید. خب یه جدولی رو اینجا من براتون قرار دادم که به صورت خلاصه توی یک صفحه توی یه تسته شما میتونید این تغییرات رو ببینید. اینجا علاوه بر صحبتی که کردیم راجع به نسخه 7 هم صحبت میکنه که ما راجبش خیلی صحبت داریم و با همین ویدیو راجبش صحبت میکنم. همونطوری که میبینید راهکار سولوشن نیم یا راهکار تو نسخه 7 باز مجدد یه تغییر اسم یا ریبرندینگ داشته. تحت عنوان سیسکو سکیور فایروال محصول ارائه شده و منیجمنت پلتفرمش هم به همین شکل شده، سیسکو سکیور فایروال منیجمنت سنتر. بازم شما همینطوری که میبینید وقتی اینو شما به صورت مخفف استفاده کنید FMC رو میبینید که FMC هست ولی مخفف فایروال منیجمنت سنتر شده تو نسخه 7. خب این اتفاق زمانی که افتاد، یعنی حالا تو این جدول که شما مشاهده میکنید توی سال 2020 علاوه بر حالا سولوشنی که از سورس فایر خریداری کرده بود تصمیم گرفت کلیه محصولات امنیتیشو یا اون تکنولوژی و فناوری و محصولاتی که ارائه میکرد تحت یه عنوان واحد اینا رو تو سبد کالایش قرار بده و به سازمان مختلف بفروشه و اینا رو اومد با هم دیگه یونیفاید کرد، تجمیع کرد، ریبرندینگ جدیدی انجام داد
و اسم این برند جدید رو گذاشت سیسکو سکیور که حالا هم دیگه میبینیم یه جزئیاتش رو که تو محصولات مختلف این سیسکو سکیور تو یه جدول دیگه تصویر دیگه که جلوتر با تو مطرح میکنم به صورت خلاصه تو هر محصولی به چه شکلی این کار انجام شد. پس تو حوزه فایر پاور سیستم یا سنسورها شد سیسکو سکیور فایروال، تو حوزه FMC یا پاور منیجمنت سنتر شد سیسکو سکیور فایروال منیجمنت سنتر و کلمه فایر پاور جای خودش رو داد به کلمه فایروال. و شما موضوعی که با هم دیگه داریم و جلوتر می‌بینیم اینستنس هایی داریم تحت عنوان فایر پاور ترت دیفنس یا FTD شناخته میشد. همون سنسورهای ما بودش که تو نسخه 6 و 7 استفاده می‌کردیم که تو نسخه 7 این دوره ریبرند شده و شده سیسکو سکیور فایروال ترت دیفنس، یعنی فایر پاور دوباره مجدد کلمش تغییر کرده، ریبرند شده تو از فایر پاور تو فایروال که باید به این قسمت دقت کنیم. و حتی شما حالا تو سازمان مختلف جای مختلف پروژه مختلف تو اون سازمان از قبل پیاده سازی شده باشه قابل مشاهده و تشخیص هست و شما میتونید ببینید. خب این خیلی مهمه، جلوتر با هم دیگه میبینیم. خب نسخه‌های مختلف قابلیت‌های مختلف دارن و پیچیدگی خاص خودشونو دارن که شما باید باهاش آشنا باشید و آشنا بشید که راجبش صحبت کنیم. مثل تصاویر گذاشتم صفحه منیجمنت پلتفرم نسخه 4 یا نسخه 5 یا شما ممکنه نسخه 6 به چه شکل بوده و نسخه 7 موضوع به شکل است که تو تصویر با هم دیگه میبینیم. خب موقعی که شما وارد این منیجمنت پلتفرم میشین تو بروزرتون هم اسامی مختلفی رو مشاهده بکنید. به عنوان مثال فایر پاور منیجمنت سنتر یا فایروال منیجمنت سنتر یا زومین کرده باشید کلمه FMC رو ببینید که خب این موضوع تغییر یا یونیفاید شدن ریبرند شدن سال 2020 توی یه جدول اکثر محصولات امنیتی شرکت سیسکو که تو سبدش هست و ما اینجا داریم میتونید ببینید که اسم قدیمشون چی بود، اسم جدیدشون چی شد، چه تو حوزه حالا NGFW، چه تو حوزه سیسکو اینی کانکت، چه تو حوزه حالا ادوانس مالور پروتکشن یا امپ که اینا همه تغییر نام پیدا کرد دیگه. به عنوان مثال شده سیسکو سکیور اند پوینت یا VPN یا همون اینی کانکتی که ما 100% یا اکثرتون اینو استفاده کردید. این هم دوباره ریبرند شده تحت عنوان از سال 2020 شما دیگه سیسکو سکیور کلاینت رو سمت خودتون استفاده می‌کنید یا برای محصول VPN شرکت سیسکو که خودش دنیایی برای یادگیری هستش. موضوع بعدی بحث لایف سایکل این سافت‌ورایی که روی این سخت افزارها هست و ما داریم اینا رو محصولات استفاده میکنیم. خب اینا یه طول عمری داره، یه چرخه‌ای داره برای پشتیبانی میتونه به صورت کوتاه یا شورت ترم باشه یا لانگ ترم. شورت ترم ریلیزا شما در نهایت سافر رو که عملیاتی کردین داره تو دیتا سنترتون یا لبه شبکه‌تون استفاده میشه 2 ماه میتونید داشته باشید. بعد از اون دیگه این هیچ پشتیبانی ازش انجام نمیشه و این پشتیبانی توی حوزه فایر پاور یا NGFW بسیار بسیار مهم. حتما موقعی که این محصولات رو تو شبکه‌تون استفاده بکنید از اهمیت موضوع مطلع میشید و قابل لمس‌تر میشه براتون. استیارا یا شورت ترم ریلیزا شما در نهایت 18 ماه منتننس سافر دارید به علاوه یه 4 ماه بعد از اون تنها پشتیبانی فنی تو اون حوزه. ویدیوهای بعدی بیشتر راجبش صحبت میکنیم. خب نکته‌ای که وجود داره تو شورت ترم شما خب حدوداً هر 6 ماه یک بار نسخه جدیدی رو دریافت میکنید و آخرین فیچر ست ها رو آخرین قابلیت هایی که مطرح هست رو شما دریافت میکنید. ولی تو حوزه لانگ ترم علاوه بر این که شما آخرین فیچر ست ها رو دریافت میکنید میتونید پشتیبانی فنی بیشتری هم دریافت بکنید. یعنی مجموعاً
چه تو حوزه سافر منتننس، چه تو حوزه پشتیبانی فنی، چون تعداد این نسخه هایی که تحت عنوان لانگ ترم ارائه میشن شما دارید. هر 2 سال یه بار شرکت سیسکو میاد یه نسخه اکستندد هم ارائه میکنه. این نسخه اکستندد که بیشتر هم موضوع بحث ما توی این ویدیوها و این دوره هستش، علاوه بر این که پشتیبانی خیلی طولانی تری دارن، چه تو حوزه سافر منتننس چه بعد از اون تکنیکال ساپورت، یه سری گواهی نامه ها، یه سری سرتیفیکیت های دولتی هم دریافت کردن. یعنی این نسخه ها از سازمان های مختلف از دولت یه سری سرتیفیکیت هم دریافت کرده و یه سری تاییدیه های جداگانه ای هم داره که شما اینا رو باید مد نظرتون قرار بدید و اکثرا هم ما از این نوع، از این مدل سافرها استفاده میکنیم. این ویدیو تا همینجا ادامه میدیم و تو ویدیوی بعدی بیشتر راجع به این قسمت سافر، قابلیت هایی که داره و پیچیدگی هایی که داره و اجزایی که داره، چه تو حوزه سافر چه حوزه هاردور، سخت افزار و نرم افزار با هم دیگه صحبت میکنیم. یه خواهشی هم داشتم، حتما برای دریافت ویدیوهای جدید و اطلاع قسمت نوتیفیکیشن رو فعال بکنید و برای حمایت از این کانال و عرض ویدیوهای جدید، حالا چه تو حوزه پاور سیسکو یا برندهای دیگه، پیج منو سابسکرایب کنید، دنبال کنید تا بتونیم با هم دیگه اقدامات و کارهای خوبی رو انجام بدیم. ممنونم. خدا نگهدار.